اربعین امام حسین علیه السلام. این یکی از شعائر مقدسه امام حسین علیه السلام، از شعائر بزرگ. اربعین امام حسین 20 میلیون، 25 میلیون، بیشتر کمتر، حالا هر تا حالا بوده. اینا که اکثرشون مال عراق هستن. امام حسین تو دنیا چقدر مرید دارن، خود شیعه ها تو دنیا چقدر هستن. مسلمان ها به نتیجه اکثرا امام حسین را علاقه دارن نسبت بهش. حتی کفار، نصارا، یهود، بودائیا، مجوس که زردشتی ها باشن، صابئه، اینا خب تو عراق بودن. من یادمه ما که تو عراق بودیم، اینا هم عزاداری داشتن.